بسم الله الرحمن الرحیم. با لکچر 13 مضمون به پروگرامینگ وانتان خوش آمدید. امروز در لکچر به ادامه لکچر پیش که ما ریکارد اپدیت کرده بودیم، مگم در او اپدیشن فورم یک بخش مانده بود که بخش اپدیشن عکس بود. میبینیم و را امروز اجرا میکنیم. قسمی که ما روز پیش از این پروژکت خود که شروع کرده بودیم عملی اپدیشن انجام داده بودیم، یعنی که اگر ما یک ریکاردش سلکت میکنیم، فرضاً این ریکاردی که ادیش نمبر 13 است با نام گلخان است. این ریکارد که ما اپدیت میکردیم کلی فیلدهای شما از همون ریکارد در این فارم جای با جای کرده بودیم و بعدا هر تغییری که ما می آوردیم، فرضاً گلخان فرضاً را ما میکنم که گلجان است با این شکل، و وقتی که ما بٹن اپدیت هم میزنم ریکارد ما اپدیت میشه. یا ببینید هر فیلدی که ما گفتیم اپدیت شده است، منتها تنها فیلد عکس کی است این مانده است، را تا اپدیت نکردیم. او را چرا در فرم نگرفته بودیم؟ به خاطر ازی که اگر ما اینجا فرضاً فقط ما نام تغییر دادم، این دیگه فیلدها را تغییر ندادم، مگم وقتی که بٹن اپدیت زدم این دیگه فیلدها ولیوی که پیشتر داشتن، ولیوی اولیشان او را نگه داشته، فقط تغییرات مرا سیو میکنه. مگم با عکسی عملیات درست نیست، به خاطر که اول خوی که اینجا عکس برای من نشان نمیده. دو احیانا مکس هم اینجا نشان بدم که کدام عکس داشت و فرضاً من فقط نام تغییر میکنم و عکس تغییر نمیکنم. باز اینجا ما اگه عکس چوز نکنیم عکس خالی میره که عکس اولی را گم میکنه. یعنی باز ما مجبور هستیم که با هر بار که اپدیشن انجام میتیم عکس برش اپدیت کنیم. از این خاطر ما این عملیه را کمی جدا میکنیم، یعنی که عکس اپدیشن از دیگر ریکارد اپدیشن جدا میگیریم. این را چطور میگیریم؟ فرضاً ما میایم در کد یعنی پیج، کدی که ما آلی اوپن کرده بودیم در 9class.php بود، یعنی که پیجی است که فارم ما را داره. that is this page. و از اینجا وقتی که ما بالای edit یک ریکارد کلیک میکنیم ما را به پیج edit teacher.php میاره با یک ID. so let me open that page, edit teacher.php. این پیج است. okay, no, this is not, this is delete page, edit teacher.php. این پیج است. اینجا ما آیدی را که روان کردیم برای این پیج او را گرفتیم و بنا بر از آیدی از دیتابیت ریکارد گرفته در داخل فارم جای با جای کردیم، قسمی که شما میبینید. ولی کل ریکارد ما در فارم جای با جای کردیم، تنها عکس نیست. so what I'll do که عکس از این فارم میکشم، برای یک فارم جدا جور میکنم و عکسی که در دیتابیس ذخیره است به این ریکارد او را میجا نشان میدم. فرست اف آل پیش از اینکه عکس اپدیت کنیم فقط عکس ریتریو کرده در یک جای نشان میدم. so از اینجا ما آمده اولا اگر ما برای تیبل خود باردر بدم تا که ببینیم border is equal to 1. let me save and refresh it. به شکل فارم داریم ما. حالا ما میخوایم که اینجا در این بغل یک رو یک کالم دیگه اضافه کنم. so I'll come here و یک کالم اینجا اضافه میکنیم در سل روی دو میخواد. so I'll come to the second row اینجا و یک کالم دیگه را اضافه میکنیم به شکل that is td و فرضاً اینجا من برای حال این چیزا نمیمانم. so I'll just leave it blank. یا اینجا من نوشته میکنم که فرضاً change image, save it and refresh. به شکل کالم اضافه کردیم. پایین در روی دوم هم یک کالم اضافه میکنم. so I'll get to the second row and فرضاً اینجا من برای حال حاضر نقصم میمانم. save میکنیم و ایره ریفرش میکنیم به شکل. حالا کاری که میخوایم بکنم این است که اولا این رو را تا آخر برسانم. so I'll call span it to 3 instead of 2. ایره من 3 میکنم. save and refresh به شکل. و پایین میخوایم که
این روی ما روز پنج شما با اندازه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 سوال مکته row span by 9 save and refresh. You can see it like this. یکی دیگه هم by 10 save and now refresh. درست شد. آره ما میگم که چی از ایره border از ایره پس صفر کنم so you will see it nice and clean. save and refresh. به شکل میبینید از این فرم این عکس هم میکشیم و این طرف میمانیم. so کنترل عکس کی است؟ ما که پایین گرفته بودیم این اینجا برای این مکمل یک رو داریم. ما این عکس از اینجا میکشم و اونجا میبرم so این رو را ما مکمل از اینجا کٹ میکنم. just take the image part control X ولی این رو را از اینجا دیلیت میکنیم چون یک رو کم شد. ولی اگر بیایم داخل اینی سکشن ما اینجا رو سپنش به اندازه 9 میشه و اینجا من عکس میمانم so I'll just refresh it. به این شکل آمد. خب کاری که حالی میخوایم بکنیم این است که عکسی که حالی وجود داره او را بالا اینجا من نشان بدم تا که current picture ما داشته باشم. so I'll just create an img tag and I'll put its src2 sourceش عکس ها را چون ما در فولدر داشتیم در داخل img فولدر so I'll give it a path img slash بعدن نام عکس و نام عکس در دیتابیس با می ریکورد ذخیره است. قسمی که من نام آیدی و فون نمبرش گرفته میتونم the same way I can take its picture so I'll just copy and paste it و این فیلد تغییر میکنم به picture. خب میبینیم که کالم پیکچر ما در دیتابیس چی نام داشت. I'll open phpMyAdmin I'll just create a go and open the database که ما داشتیم با کنکشنی که گرفتیم با نام online class dbs و اینجا ریکاردی که ما میگیریم از table teacher ریکارد است. اینجا شما ببینید نام فیلدی کالم عکس ما چی است؟ پیک است so I have given it the proper name و بعدا هم از اینجا میایم برای عکس یک کمی height میتونم so I'll give it a height of around 150 pixels. Let me save it and refresh this page. این به شکل شما دیده میتونید. ببینین هر ریکارد که حالا ما کلیک میکنیم عکس مربوطیش میاد به شکل. درست است؟ فرضاً این ریکارد میگیریم and now میگمش که ریکارد آمد. حالا میخوایم که عکسش تغییر بدم. این عکس فعلیش است. وقتی که من چوز فایل میکنم و از اینجا من یک عکس انتخاب میکنم فرضاً من میایم فرضاً یک عکس انتخاب کنم و یک بटन سیو باشه یا اپدیت باشه اپدیت ایمیج تا که وقتی که ما بالای زو کلیک بکنم این عکس ما اپدیت شود. درست است؟ اینجا یک کار ما کردیم و میبینیم که حالا نتیجهش چی است و این است که ما گفتیم که اینجا ما این عکس در یک فرم جدا میگیرم which should have an independent post request. مگم ما این عکس پراپرتی را فرم الیمنت عکس که input type فایل است در داخل همین فرم گرفتیم. اگر ببینید این فرم اینجا شروع است و تا آخر پایین بند است در داخل همین ما را گرفتیم. but let me give it a try که ما چی کنیم اینجا به خاطر img input field که عکس است یک فرم علیه اینجا جور کنم. what I'll do is که ما اینجا بیایم یک فرم جور کنم فرم باز و این فرم ما اینجا بسته کنم به این شکل
and now از اینجا بیایم فرضاً در داخل از یک فیلد دیگه را داشته باشم. این عکسی که انتخاب شد پایین یک بटन داشته باشم. So I'll give it a BR and again a BR و پایین آمده input تایپش سابمیت میگیریم و ولیوش هم میدیم. for example که update image به این شکل و از اینجا آمدم در فارم از این عکس تنها به خاطر همین یک فیلد ایمیج ما یک فارم گرفتیم. این را من میگم که متدش پست باشه و اکشنش هم بالای یک پیج ما میگیریم. that is let me see if I have a page for the update. برای update ما یک پیج داشتیم. that is this one. درست است؟ برای همین پیج این ریکوست ما روان میکنم. شما اینجا ببینید که با یک پیج دو سه ریکوست اگر ما روان میکنیم چطور رو هندل میکنیم. این رو یاد بگیرید. نامی پیج ما کی است؟ teacher updation است. درست است؟ .php. حالا اگر ما همه قسم را ریکوست روان بکنم باز این کودی که دی پیج وجود داره این مکمل رن میشه. خب ما میگم که نه باید فرق داشته باشه. این پیج دیستینگویش کنه، فرق بکنه که کدام ریکوست به خاطر کدام اپریشن است. حالا اگر ما از این فارم خود که تنها عکس اپدیشن است از این را ما سابمیت بشتنش میذارم. این نباید که این کد اپدیشنی ریکارد مکمل بزنه. این باید که تنها یک بلاک داشته باشه که همون ریکارد مخصوص بزنه. so what I can do که من اینجا با این ریکوست یک دیسکریمینیتر را به اصطلاح روان کرده میتونم تا که باید ما فرق بکنم که کدام اکشن است. فرضاً من اینجا میگم که برای این پیج که رفتین teacherupdation.php با خود یک اکت ببریم و در اینجا ما ویلیو اپردم که اکت چی است. for example pick update است. درست است؟ and id را بیا از اونجا گرفته میتونیم or we can just pass the id in the url. و دوم سیوم گپ مهمی است که وقتی که ما از فارم یک فایل یک عکس روان میکنیم ما یک اتریبیوت انک تایپش مشخص میکنیم و ولیوش چی می باشه؟ multipart slash form dash data به این شکل. اگر ما در فارم تگ نوشته نکنیم then this form cannot send file related information. It cannot post the file. درست است؟ به این شکل. let me just save it and refresh it. شما اینجا یعنی قسم update image بटन میبینید. حالا ما میایم وقتی که ما این بटन حالا بزنیم این پیج ما سابمیت میشه به کدام پیج؟ چون اکشنش teacherupdation.php گرفتیم با اون پیج. ببینید ما کی را سابمیت میکنم سابمیت شد پیج. but اینجا ببینید که این کل فیلد ها برای ما ایرر داد به خاطر که در این پیج اگر ما بیاییم ما این فیلد ها را از اون فارم کلیک کردیم مگم او فارمی نیست که این فیلد ها را برای ما پست میکنه. اگر اینجا شما داخل بیاین ببینید ای فقط اینی فارم برای ما پست میکنه کل فارم برای ما پست نمیکنه. so that's why I'm getting these errors. خب ما چی باید کنیم؟ ما باید بگویم که وقتی که من این بटन میزنم در داخل پیج این کد اکزیکیوت نشه به خاطر که این کد وقت اکزیکیوت میشه که من این بटन میزنم مکمل فارم این برای ما سابمیت میکنه. so what I'll do که ما اینجا اگر فکرتان باشه در اکشن یک اکت وریبل روان کردیم که گفتیمش که ولیوش پیک اپدیت است. اینجا در این پیج آمده من این را کار کرده میتونم که بگویم که اولا برای من ولیو از URL بگیرم. that is که من از URL یک وریبل اضافه میکنم توسط $_ get super global. نام وریبل ما اکت است. حالا ما یک کندیشن اینجا میمانم میگمش که اگر ولیوی که دو وریبل است اگر او مساوی بود با پیک اپدیت این ولیوی که ما دادیم چی است؟ پیک اپدیت است. درست است؟ اگر مساوی با این ولیو بود باز منظورش است که این ریکوست که به این پیج آمده است از کجا آمده است؟ از فارم پیکچر اپدیت آمده از دیگه فارم نآمده. باز باید این بلاک اکزیکیوت شود و اگر نه در الس پارتش باز ما گفته میتونیم که این بلاک دیگه ما اکزیکیوت شود. so I'll just make it like this. حالی ببینید سیو میکنم با و این پیج ما خب ریفرش میکنم
والی بالای update image کلیک میکنم. so I'm still getting that error. اگر بک شویم بازم بک میریم پیجا رو سیف کردیم یا ریفرش فرزن میایم بالایی کلیک میکنم in update. so I'm still getting this. این چرایی به خاطر ازی که من پیشتر گفتم که we'll try it. حالا ببین اگر من بالای ازی کلیک میکنم it doesn't work به خاطر که ما یک فرم در داخل فرم دیگه گرفتیم و دیگه اشتباهی که کردیم است که سابمیت بटन که ما میزنیم در داخل اینجا این دیگه فرم ما را فرم با اولی ما را سابمیت میکنه. سو چی باید بکنیم ای است که ما این فرم از اون فرم باید بکشیم یعنی که نستد فرم استفاده نکنیم یعنی که اگر ما بیایم این مکمل سل که گرفتیم به این شکل این سل ما مکمل از اینجا کٹ کنیم و او فرم به حال خودش بانیم. پس ما میایم این سل هم از اینجا میگیریم و رو سپن کول سپن از این سل اول ما پس اندازه 2 میکنیم. let us see refresh درست شد. حالا اگر من میایم و این اپدیت میکنم it works درست است. خب چی باید کنیم که عکس باید چی شود عکس باید از این فرم بیرون برای. حالا چون ما فرم در تیبل گرفتیم ما باید مکمل از این تیبل برایم یعنی که پایین اینجا یک جای میکنیم یا قدمی بغل میکنیم از این تیبل باید ما برایم و یک تیبل جداگانه را بگیریم. so what I'll do که جایی که فرم اول ما بسته میشه اینجا بعد از این ما میخوایم که کاری عکس اپدیشن خود بکنم. so I'll create a new table here و در داخل تیبل یک فرم نوی خب already فرم داشتیم so I'll just create a row tr و در داخل رو ما این سل خود پیست میکنم. این سل اول ما شد و اگر از اینجا بیاییم یک سل دیگر هم پیست بکنیم we should say that choose an image. now just save and refresh به این شکل. این را سنترال لاین و چیزا کده میتونیم در هر پوزیشن اگر در این پوزیشن هم میخواستیم بیاریم we can do it کی تیبل کمی خورد بکنیم و در بغلش بیاریم. so I'll just make it align to center and refresh به این شکل آمد درست است. خب عالی چون همو کار از دیگه زیاد تفاوت نداره فقط چیزی که ما کردیم این است که این فرمش جدا کردیم. now let me see if I click on update image به این پیج میایه همو کار است کاری که پیشتر کردیم فقط فرم از فرم دیگه کشیدم درست است فرم جدا گرفتم. ببینید وقتی که ما بالای اپدیت بटन میزنم میایه با مو پیج teacherupdation.php مگم در این پیج ما دو بلاک جور کردیم با این بلاک میایه در else پارت نمیایه به خاطر که اکت وریبل که گفتیم ولیوش چی است پیک اپدیت است وقتی که میچ میشه این بلاک اکزیکیوت میشه else بلاک اکزیکیوت نمیشه. در این بلاک حالی ما میتونم که کاری اپدیشن یک خود بکنیم یعنی که اینجا ما میخوایم که چی بکنم دوم کاری کی است که اولا آیدی ریکاردی که ما میخوایم اپدیت کنم او را روان بکنم به خاطر که آلی آیدی را از این تکس فیلد ما گرفتن نمیتونیم چون او فرم هیچ سابمیت نمیشه او فرم که سابمیت نمیشه او آیدی هم سابمیت نمیشه. so what I'll do که the URL ما آیدی را روان میکنم so you'll learn how to send the ID in URL که بیشتر ما کار کرده بودیم درست است. وقتی که این فرم عکس ما سابمیت میشه ریکوست ما میره به teacherupdation.php یکی وریبل با خود میبره که از این ما را دیستینگویش میکنیم که کدام بلاک دو پیج اکزیکیوت شود. دوم یک وریبل آیدی را ما میبرم that is record id is equal to آیدی را ما با همین قسم گرفته میتونیم که ما از این را کپی کنم میره پیست بکنم و تنهایی نام کالم اینجا تغییر میدم او فقط ریکارد فیچینگ است که بیشتر ما چند بار کار کردیم. نام ایدی ما چی است TID so I'll just make it TID. now let us see TID روان میشه یا نمیشه. refresh این فرضاً ما اینجا میگم که update image ببینید آیدی امی ریکاردی مربوطم برای ما میایه در امو پیج و در امو بلاک. so what I can do که در این بلاک ما آمده آیدی را از URL تا کنم that is که ما بگیم که $of record id مساوی میشه بر $_get از URL که ما ولیو میگیریم توسط ازی و وریبلی که دی URL کریت کردیم به خاطر id با نام record id است. so I'll just give it a name
حالا فرضاً من یه کو میکنم لیره سی که واقعا نمی کار میشانی دلار آف ریکارد آیدی save get back update image ببینین چی میشه برای ما 13 یعنی که در این پیج این بلاک رن میشه این بلاک دیگه ریکارد اپدیشن رن نمیشه و اینجا ما ریکارد که عکسش میخوایم اپدیت شوه او را ما اینجا آیدی شا گرفته اینجا پرینت کنیم خب پس با جای از اینکه ما آیدی شا پرینت کنیم چی میخوایم کنیم این را میخوایم بکنیم که ما از اینجا اگر عکس نو انتخاب کردیم فرضاً از با جای عکس من میگم که این عکس باشه باز این عکس در دیتابیس ذخیره شود مگم پیش از این عکسی که برای حالی اینجا وجود داره از فولدرش دیلیت شود به خاطر که ما نمیگیم که این عکس به سرنوشت بانه که مربوط هیچ ریکارد نمیشه این عکس میگیم که چی کنیم این عکس از فولدر دیلیت شود عکس نو ما دو فولدر بره و بعدا نامش در دیتابیس ذخیره شود سو این کار ما در دیلیشن و چیزا کردیم فقط اینجا دو سه کار یک جای در یک استپ میکنیم اولا ما باید که نام این عکس پیدا کنم تا که از دیتابیس میره دیلیت کنم اینم با دو طریقه کردم میفهمم ما پیشتر می کار کردیم طریقه اول که ما بنابر از آیدی سلکت کویری را رن بکنم و از دیتابیس نام عکس پیدا کنم بعداً با همون نام عکس از فولدر دیلیت کنیم و یا ای که ما میتونم که در یو آر ال قسمی که اینجا آیدی و این چیزا رو روان کردیم وقتی که ما اینجا ببینیم اپدیت میکنم آیدی و این وریبل روان میکنم ما میتونم در یو آر ال نام عکسم روان کنم تا که اینجا ما مجبور نشم که پس از سر سلکت کویری کارا رو بکنم یعنی که ما اگر بیایم اینجا آیدی رو روان کردیم بعد از یک وریبل دیگه در یو آر ال کریت میکنم that is end آپریتر که ما میندازیم به هر اندازه ما میتونیم که ولیو را اینجا در یو آر ال وریبل را کریت کنیم درست است اینجا ما یک end آپریتر دیگه را میندازم و فرضاً ما میگم که pick name مساوی میشه از کجا میگیریم قسمی که ما پیشتر اینجا در سورسش گرفتیم اگزکت همون پیک نیم است که عکس برای ما نشان میده همون پیک نیم هم با این پیج روان میکنیم save خب اوجا pick name is equal to paste فکر کنم که دبل کوت سنگل کوت ما میس هستن یا I didn't copy this part copy and I'll just paste درست شد په این سنگل کوت و دبل کوت زیاد متوجه باشین اگر دبل کوتتان مس میشه این پایین کلی اتریبیوت و چیزا در استرینگ میاین بعدا رن نمیشه حالا ببینین وقتی که ما میایم بالای let me just refresh it بالای زی اپدیت کلیک میکنم میبینین دی URL یک اکت وریبل آمده یک آیدی وریبل آمده با ولیوش و یک پیک نیم وریبل آمده با ولیوش و ولیوش هم چی است نام فایلی که میخوایم اپدیت کنیم حالا if نام فایل یا نام عکس ما از URL اینجا تا کرده میتونم that is که ما بگیم dollar of pick name مساوی میشه با $_get و نام وریبل ما چی بود pick name به شکل درست است حالا در این بخش ببینین ما دو چیزا گرفتیم یک آیدی ریکارد که عکسش میخوایم اپدیت کنیم دوم نام عکسی که میخوایم تبدیل شود کار اولی که میکنیم چی است این است که همین عکس از فولدر دیلیت کنیم به چه شکلی ما هم گفته بودیم نه که ما یک فانکشن داریم به نام unlink برای ما مکمل پات میدیم به شکلی که میگم که در img فولدر در داخلش $of pick name هر عکسی که است او را گرفته باید دیلیت کنیم it will delete the picture from the folder بعدا کاری که میخوایم چی است بکنیم او است که عکس نوی که انتخاب کردیم در این چوز بٹن او را اپلود کنیم به او فولدر و نامش با دیتابیس ران کنیم so first I'll upload that با چه قسم میکنیم قسمی که در insert کرده بودیم if you remember the insert teacher ما exactly کار کرده بودیم teacher insertion اینجا ببینین اینو دو استپ بلکه سه استپ همینجا تکرار میکنیم اگر اینجا من کاپی کنم و اینجا پیست کنم این چی میکنه $_files txt pick name یعنی که این کنترل چوز فایل که ما گرفتیم نامی ازی چی است در این جگه شما بیاین ببینین txt pick
اینا ببینید درست است. از این input field یا از این element فارم ما کدام پراپرتیش میخوایم اکسس کنیم؟ نیم پراپرتیش، یعنی هر فایلی که انتخاب کردیم نامی از او در این پیک نیم وریبل میآید. اگر فرضاً اینجا من تغییر بدم، چون اینجا ما یک پیک نیم وریبل داریم با نام img name درست است. بعداً از همون input field فایلی که ما چوز کردیم در temporary location است، او لوکیشنش گرفته در این لوکیشن وریبل انداختیم. سوم در جایی که میخوایم رو روان کردیم رو جور کردیم. در کجا میخوایم روان کردیم؟ در images فولدر با همین نامی که نام فایل است، چون نام فایل ما یه پیجیکیت کردیم. این همون طریقه درشن است که پیشتر ما کرده بود درست است. move underscore upload underscore file چی میکنه؟ از این لوکیشن temporary لوکیشن با این تارگت که ما برش جای نشان دادیم که در images فولدر با همون نام یک ذخیره شود، این را اپلود میکنه در فولدر. آل کار سوم ما یک اپدیشن کویری نوشته کردن است که ما بگیم که فرضاً یک وریبل کویری را جور میکنم، اپدیت کویری ما مساوی میشود، فرضاً من نوشته میکنم که اپدیت نام تیبل. نام تیبل ما چی بود؟ TBL teacher registration. و set کدام کالم شما ست میکنیم؟ این دیگه کل کالم ها را ما در کود بادی ایجا ست کردیم. ببینید تنها ایجا ما عکسش ست میکنیم. so I'll just set pick to the new pick name درست است. و نام نو پیک نیم ما چی است؟ دی img name ما انداختیم. img name از کدام ریکارد؟ where tid is equal to id را که ما از url گرفته دی وریبل انداختیم $of record id درست است. سوالی باید کویری را بالای کانکشن رن کنیم. قسمی کانکشن ما پیشتر ایجا انکلود کردیم. so I'll just write it like mysqli underscore query. برای پرامیتر اول ما چی است؟ کانکشن است که در $con وریبل گفتیم. ما دوم کویری را روان میکنیم. so I'll just write up query. آره میگم که اگری رن میشه if this query then چی باید شود؟ ما را پس با مو پیج ریکارد خود ببره تا ببینیم که عکس اپدیت شده است یا نیست. so I'll just write header function and then give its location to نام فایل ما چی بود؟ 9th class.php و فرضاً میگم دیواری یک ویلیو برای ما بگوید that is msg is equal to image updated به این شکل. let me just save get back and refresh. این پیج ماست. فرضاً میگم که این ریکارد ما اپدیت کنم. first of all let me go to this folder. اینجا ببینین ما این ریکارد داریم، این عکس داریم که مربوط این ریکارد 13 ما میشه. I'll just click on update. فرضاً میگم که choose file، یک عکس نو میگیرم that is this one. if I click on update image, okay, did we save that file? Yep, it is saved, but the record is not updated. Let me just get back and refresh. No, it's not updated. Sure update now should, we'll see here. Update TBL teacher registration, setback name pick is equal to where TID is equal to $of record. خب اینجا اگر فولدر ببینیم بو عکس ما دیلیت شده است و آن عکس همی که انتخاب کرده بودیم اینجا آمده است. اگر ما پس به این پیج میایم اینجا پس این مسیج آمده است record updated, but if I'm refreshing it این عکس تغییر نمیشه. اگر ما در دیتابیس بریم refresh it اینجا نام عکس تغییر نشده است. it means problem در query ما هر جایی که است که query ما run نشده است properly. so what I'll do, we just have to trace this query. یعنی که تا اینجا کد درست است که هم عکس دیلیت میکنه و هم عکس نو در فولدر اپلود میکنه تا نه این کویری به درستی رن نمیشه. درست است. اگر کویری رن شوه بعداً دی دیتابیس ریکارد ما اپدیت میشه. let me give it a try. that is like میره ریفرش کنم. فرضاً من این عکس میگم که اپدیت کنم. در فولدر میبینیم این عکس اینی است با نام فایل 229. let me choose a new file.
خب فرضاً میگم که از بجای از ای فایل بیایم penguins 190 open update درست است اینجا ماند حالا اگه بیایم اینجا خب او فایل دیلیت شده این فایل آمده تا اینجا درست است مگه اینجا میاییم در دیتابیس ما اینجا این فایل اپدیت نمیشه it means the problem is in query و در query چه مشکل است we have to trace it let me just refresh یم ریفرش نمیشه یک سال شاید در هیستوری براوزر باشه if I clear the history بعدن یک سال نمیاد چون یک سال اینجا در فولدر وجود نداره درست است let me just get back and check the query خب از اینجا ما نام یک سکی روان کردیم ایره در سینگل کود اگر بگیریم به خاطر که موستلی اگر ما ایره در سینگل کود نمیگیریم این به شکل کالم چی میشه فکر میشه so I'll just put them in single quotes save get back refresh now let me try one update choose image for example this one and update image you see record update شد مطلب در query ما اینجا مشکلی بود که value که روان کرده بودیم باید در single quote میگرفتیم directly ما روان کرده میتونیم in most languages این شکل query هم درست نیست به خاطر که ما directly variable در string روان نمیکنیم it has to be concatenated but in PHP we can ignore it مطلب یک قسم ما کرده میتونیم شما ببینید به شکلی کار میشه آره فرضاً اگر ما بیایم از اینجا ببینیم این عکس میخوایم اپدیت کنیم درست است که مربوط هلال خان میشه اینجا در فولدر یک وجود داره وقتی که ما اپدیت میکنم choose image فرضاً یک عکس دیگه را انتخاب میکنم that is maybe this one open and update image حالی این عکس نو برای هلال خان میه و در فولدر مهم گپی است که او عکس نمیمانه و عکس پیش دیلیت میشه و عکس نو اپلود میشه so this is how you update an image independent of other record تنها عکس که ما اپدیت میکنیم که دیگه ریکارد به والتر نشه ما این کار کرده میتونیم that's it for today and we'll see you next class